جواد جان خونه خالیه، یه پلنی هست شینیم دو همینجاست. من نداشتم، الان زنگ میزنم بچه ها چیپس و ماستشم با من. سلام، جواد خیابانی هستم و با گزارش سوپر لیگ خونه مجلدی در خدمت شما. تیم اول داستوی فوتبال جهانه در مقابل دو پیشکسوت. این بازی برای هر دو تیم حیثیتیه. برایمتون به تنهایی 11 نفر رو دیریب میکنه. یه تک پنالتی میدن. ابراهیم تامی پشت توپ قرار گرفته، میزنه ضربه رو و توی دروازه. میکنه این بازی کنه. نان مادر و شیر پدر حلاله. من تا زمانی که زنده‌ام میدونم که مثل من دیگه نمیاد. و ناگهان صدای زنگ در میاد. یعنی چی میتونه باشه این وقت شب؟ بازگشت غیر منتظر جورجینا. چه غیر منتظره و چقدر بد. برام فرستای قلب بنفش، شاید میخواد بذارم بازم سر به سر. با 6 سال لب صخره قدم زدم، ترسم از این بود دلم پرچه فقط. الان ما رفیقاش دم ساحل، فینو پرادو تو دستش، شبش کامله. قلبم و دادم ایستش کامله.